خیلی وقتا پیش میاد که ما سیستم یا لپتاپ میکنیم و ویندوز اورجینال سر خودشون ندارن و دیویدی هم نمیخورن که ما با این CD های آماده ویندوز خودمون رو نصب کنیم و سیستمی کنارمون نداریم که مثلا بیایم با اون سیستم یه سیستم عامل دل بخواه خودمون رو دانلود کنیم و روی فلش بوتیبلش کنیم. آیا راهی هست که با موبایل بشه فلش رو بوتیبل کرد و سر لپتاپ یا همون سیستم ویندوزمون رو نصب کرد؟ آره، ادامه ویدیو با من همراه باشید که میخوام این روش رو به شما یاد بدم تا دیگه نرید 2 میلیون تومان برید یک نفر دیگه مثلا براتون ویندوز نصب کنید. قبل اینکه بریم سراغ ویدیو، لایک، سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت ویدیوی جدیدی منتشر کردیم نوتیفیکیشنش برای شما ارسال بشه. برای این کار نیاز به یه OTG داریم و یه USB که من اصول استفاده از OTG ویدیوشو ساختم و منتشرش کردم که لینکش این بالا میاد، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید و اصول استفادهش رو یاد بگیرید. اما منم اینجا میگم اول USB رو وارد OTG میکنید بعد وارد موبایلش میکنید، اینطور ضرری به تلفن همراهتون وارد نمیکنید. بعد من الان اینجا دیگه دوربین رو خاموش میکنم و صفحه گوشیمو میارم بالا و آموزش رو میدم. فعلا USB رو وارد گوشی کردید، نرم افزار رو باز میکنید و این رو میزنید و میاید آدرس فایل رو بهش میدید. خب بعد بهتون میگه که این فایل رو کجا بوتیبل کنم، بهش میگم تو فلش. الان داره میره بوتیبلش میکنه. اینجا هم اعلانات من خاموش کنم بهتره. میبینید که اینجا داره بوتیبلش میکنه. من ویدیو پاز میکنم تا کارش تموم بشه. خب رفت فلش رو بوتیبل کرد برگشت و من الان فلش رو وصل میکنم به کامپیوتر. میبینید فلش بالا نمیاد. اینجا نترسید، یه چیز طبیعیه که نمیدونم چرا این نرم افزار کاری با فلش میکنه که دیگه ویندوز این USB رو نمیشناسه. اما وقتی من میام سیستم رو ریستارت میکنم، ریستارت، من اینجا ویدیو پاز میکنم چون سیستمم میره ریستارت میشه. یا آپدیت هم اومده براش، هر وقت اومد بالا دوباره ضبط. خب من سیستمم ریستارت شد، وارد بایوس میشم. وارد بایوس که شدم بوت منو رو باز میکنم، بوت منو، و فلش دیسکم رو انتخاب میکنم. همونطور که میبینید الان فلش دیسکم بوتیبل شده و زدم اوبونتو داره میاد بالا. ببینید اوبونتو اومد بالا و من الان میتونم برم این سیستم عامل رو از روی فلشم نصب کنم و از این سیستم عامل استفاده کافی رو ببرم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، فعلا خدا نگهدار.